This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian آموزش زبان فارسی. درس 6. Lesson 6. بخش 1. Part 1. واژگان. Vocabulary. گل، گل، گلدان، گلدان، گلدون، گلدون، شکوفه، شکوفه، برگ، برگ، یاس، یاس، نرگس، نرگس، خیابان، خیابان، خیابون، خیابون، کوچه، کوچه، میدان، میدان، میدون، میدون، راه، راه، مغازه، مغازه، دکان، دکان، دکون، دکون، فروشگاه، فروشگاه، قصابی، قصابی، نانوایی، نانوایی، نونوایی، نونوایی، لبنیاتی، لبنیاتی، خاربار فروشی، خاربار فروشی، سبزی فروشی، سبزی فروشی، میوه فروشی، میوه فروشی، بوقلمون، بوقلمون، مرغ، مرغ، ماهی، ماهی، پیاز، پیاز، سیب زمینی، سیب زمینی، گوجه فرنگی، گوجه فرنگی، کاهو، کاهو، خیار، خیار، خربزه، خربزه، هندوانه، هندوانه، هندونه، هندونه، موز، موز، برنج، برنج، روغن، روغن، تخم مرغ، تخم مرغ، ارزان، ارزان، ارزون، ارزون، گران، گران، گرون، گرون، صبح، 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 فردا صبح، فردا صبح، دیروز صبح، دیروز صبح، امروز صبح، امروز صبح، صبح بخیر، صبح بخیر، آنه، صبحانه، ظهر، ظهر، فردا ظهر، فردا ظهر، نهار، نهار، عصر، عصر، فردا عصر، فردا عصر، شام، شام، لذیذ، لذیذ، غذا، غذا، مردم، مردم، فصل، فصل، بهار، بهار، تابستان، تابستان، تابستون، تابستون،
پاییز، پاییز، زمستان، زمستان، زمستون، زمستون، پول، پول، تومان، تومان، تومن، تومن، ریال، ریال، هزار، ازار، کیلو، کیلو، کم، کم، کمی، کمی، یک کمی، یک کمی، زیاد، زیاد، بیشتر، بیشتر، دیر، دیر، زود، زود، دور، دور، نزدیک، نزدیک، دراز، دراز، کوتاه، کوتاه، خریدن، خریدن، بودن، بودن، رفتن، رفتن، آمدن، آمدن، اومدن، اومدن، نشستن، نشستن، از، از، تا، تا، در، در، به، به، چرا، چرا، هر، هر، هر روز، هر روز، هر کس، هر کس، هر کسی، هر کسی، صفت برتر، Comparative adjective. مرد جوان، مرد جوان، مرد جوانتر، مرد جوانتر، این مرد جوانتر از آن مرد است. این مرد جوانتر از آن مرد است. تمرین 39. Exercise 39. بشنوید و تکرار کنید. Listen and repeat. سیب شیرین، سیب شیرین، سیب شیرینتر، سیب شیرینتر، این سیب شیرینتر از آن است. این سیب شیرینتر از آن است. این سیب شیرینتر از اونه. این سیب شیرینتر از اونه. سیب شیرینتر مال شماست. سیب شیرینتر مال شماست. سیب شیرینتر مال شماست. سیب شیرینتر مال شماست. دیروز سردتر از امروز بود. دیروز سردتر از امروز بود. شما پیرتر از همه اید. شما پیرتر از همه اید. شما پیرتر از همه اید. شما پیرتر از همه این. کدام خانه بیشتر اتاق دارد؟ کدام خانه بیشتر اتاق دارد؟ کدوم خونه بیشتر اتاق داره؟ کدوم خونه بیشتر اتاق داره؟ این بهتر است یا آن؟ این بهتر است یا آن؟ این خوبتر است یا آن؟ این خوبتر است یا آن؟ این بهتره یا اون؟ این بهتره یا اون؟ پول کی کمتر است؟ مال من یا مال او؟ پول کی کمتر است؟ مال من یا مال او؟ پول کی کمتره؟ پول کی کمتره؟ کدام راه درازتر است؟
از تهران تا رشت یا از تهران تا کرمان؟ کدام راه درازتر است؟ از تهران تا رشت یا از تهران تا کرمان؟ کدوم راه درازتره؟ از تهران تا رشت یا از تهران تا کرمان؟ کدوم راه درازتره؟ از تهران تا رشت یا از تهران تا کرمان؟ امروز حالم بهتر است. امروز حالم بهتر است. امروز حالم بهتره. امروز حالم بهتره. در ایران گوشت گوسفند گرانتر از گوشت گاو است. در ایران گوشت گوسفند گرانتر از گوشت گاو است. مرغ ارزانتر از گوشت گوساله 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 است. ماهی لذیذتر از مرغ است. ماهی لذیذتر از مرغ است. ماهی لذیذتر از مرغه. ماهی لذیذتر از مرغ. خیابان ری کوتاهتر از خیابان انقلاب است. خیابان ری کوتاهتر از خیابان انقلاب است. خیابون ری کوتاهتر از خیابون انقلابه. خیابون ری کوتاهتر از خیابون انقلابه. آنها دیرتر از ما آمدند و زودتر رفتند. آنها دیرتر از ما آمدند و زودتر رفتند. اونا دیرتر از ما اومدن و زودتر رفتند. اونا دیرتر از ما اومدن و زودتر رفتن. امشب حالش خیلی بهتر است. امشب حالش خیلی بهتر است. امشب حالش خیلی بهتره. امشب حالش خیلی بهتره. اکبر 18 تومان بیشتر از ناهید دارد. اکبر 18 تومان بیشتر از ناهید دارد. اکبر 18 تومان زیادتر از ناهید داره. اکبر 18 تومان زیادتر از ناهید داره. 3 کیلو کاهو خیلی ارزانتر از 2 کیلو موز است. 3 کیلو کاهو خیلی ارزانتر از 2 کیلو موز است. 3 کیلو کاهو خیلی ارزانتر از 2 کیلو موزه. 3 کیلو کاهو خیلی ارزانتر از 2 کیلو موزه.